السلام علیکم بینندگان. ما گزارش خود را از روند امتحان از صنف به صنف گذرانی در صنف 10 پیشکش شما می نماییم. حالا انشاءالله امتحان شروع شده ایستاده است و شروع شد و خیلی که می دانید خوانندگان صنف 10 امروز از فن الگبر امتحان می سپارند و چون همیشگی امتحان ختم و از دو وریانت عبارت است، وریانت های 1 و 2. ما نیت داریم شما رو در جریان گزارش پره با مثال های هر دو وریانت شناس نماییم و همچنین حل مفصلی هر دو وریانت را پیشکش شما نماییم. بینندگان عزیز با ما باشید و فکر و ملاحظه های خود را بیان نمایید. اینک رفتیم. وریانت 1 برای امتحان از الگبر صنف 10 از 5 مثال عبارت است. مثال یکم قیمت افاده را حساب نمودن، معادله را حل نمودن. مثال دوم سومش نابرابری را حل کرده در جواب قیمت خردترین بتون را نشان دادن و چهارمش حاصله فونکسیون را در نقطه داده شده x نال برابر مینوس 1 حساب نمودن و پنجمش معادله رسنده به گرافیک فونکسیون را در نقطه x نال برابر مینوس 1 نوشتن، یعنی ترتیب دادن. وریانت های مثال دو نیز از همین شرط ها عبارت هستند، فقط با مثال های خود فرق دارند خلاص. اگر اهمیت داده باشد مثال یکم باز افاده را حساب نمودن که وابسته است به تریگونومتری و مثال دوم معادله تریگونومتری و معادله ایراسیونالی. مثال سوم عیناً همون مثال سومی وریانت 1 یعنی نابرابری را حل نموده در جواب قیمت کلانترین بتون را نوشتن. همین خیل مثال های 4 و 5 نیز خیلی به وریانت 1 مانند هستند. اکنون حلی به واسطه مثال ها را دیده میبرایم. در اکران خود شما دیده ایستاده اید. حلی وریانت 1 قسم 1 مثال 1 قیمت افاده را یافتن. برای حل کردن این مثال فقط کفایت است که از جدول قیمت های فونکسیون های تریگونومتری قیمت هر یک آن را دریافت نموده به جایش بگذاریم و پس از آن اریتمتیک که ساده ترین و میتوانیم حساب و کتاب کنیم. تمام با همین مثال حل خود را مییابد. جواب به 3.5 برابر بوده است. مثال دوم معادله را حل کردن. دو معادله هست. معادله یکم معادله تریگونومتری از عینیت اساسی تریگونومتری استفاده بردن کفایت است که معادله حل خود را یابد. یعنی به جای سینوس کوادرات x یک طرح کوسینوس کوادرات x را گذاشته پس از معادله کوادراتی نسبت به کوسینوس x حاصل می شود و بعد این معادله ساده ترین کوسینوس x برابر 1 حاصل می شود و در نتیجه جواب را ما می یابیم که جواب به 2 پیک برابر بوده است. مثال خیلی عادی. اکنون مثال دوم وریانت B مثال دوم انیخترش معادله ایراسیونالی است، یعنی ریشه درجه سیوم هست. بنابراین برای از ریشه آزاد نمودن هر دو طرف را به درجه 3 به کوب میبرداریم و پس از آن ساده میکنیم و میبینیم که افاده باقی مانده معادله باقی مانده کوادراتی پره را میدهد. در نتیجه میابیم جواب را که آن به مینوس 3 برابر بوده است. اگر اهمیت دهید مثال های خیلی ساده هستند، یگان جای دشواری ندارند. مثال 4 باشد نابرابری را حل نمودن است. با ما معلوم که سرعت کسر کوادرات پره است همیشه از عددی مثبت است، از 0 کلان است و مخرج کسر باید که به 0 برابر نشود و نقطه های نولی میابیم که آن به مینوس 1 و 1 برابر است. پس از معین نمودن علامت ها
ما جواب رو میگیریم که این از فاصله 1 تا پلوسی به آخر بوده است. موافق شرطی مثلا قیمت خردترین را گرفتن لازم است قیمت خردترین بوتون را که این به 2 برابر می شود، چون یک جوابی نابرابری شده نمی تواند. مثال دیگر، مثال چهارم، قیمت حاصله فونکسیون را یافتن. حاصله خیلی آسان است، حاصله درجه، یعنی از روی تعریفش استفاده برده ساده حاصله میگیریم. باید اهمیت داد که این فونکسی مرکب است، بنابراین از فونکسی داخلی یک بار دیگر حاصله میگیریم و نتیجه حاصله ما 48 ضرب 6x جمع 5 در نشان دهنده 7 می شود. بعد به جای آن قیمتش را گذاشته حساب میکنیم که آن به مینوس 48 برابر بوده است. گذاشتیم به مثال پنجم. معادله رسنده به گرافیک فونکسی همین را داده شده را حساب کنید. در نقطه x0 برابر مینوس 1 نویسید. برای این ما از فرمول معادله رسنده به گرافیک فونکسی استفاده بریم. کفایت است که آن y برابر f از x0 جمع f' از x0 ضرب x مینوس x0 است. همه افاده ها را آماده نموده در بالا شما دیده ایستادید و معادله رسنده به گرافیک فونکسی میگذاریم و بعد حساب با کتاب های اریتمتیکی را گذرانیده ایستاده میابیم که به مینوس 2x پلوس 2 برابر بوده است. بینندگان گرامی، مثال های وریانت 2 نیز همرنگ و مانند مثال های 1 هستند، بنابراین ما نمی خواهیم دیگر شرح به این مثال ها، تعلیق به این مثال ها نوشته باشیم. تنها همین را قید نمودنی هستیم که به مثال ها اهمیت دهید. بعد به حل خود این حل ما را مقایسه نمایید و به خلاصه هایی که به خودتان ضرور است بیایید که آیا درست حل کردید یا در جای و اشتباه راه داده بودید. خیر، با ما باشید بینندگان گرامی. گذاشتن تگمچه پسند یعنی لایک و نوشتن کامنتار یا شرح ها را اصلا فراموش نکنید و همیشه با ما باشید. ما را پیگیری نمایید، کانال ما را دستگیری نمایید. تا ویدیوهای دیگر، خدا حافظ. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته الصبح بدا الصبح بدا
الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته، جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته، جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته، نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا